را سلام عرض می‌کنم خدمت شما. خیلی خوش آمدید. ممنون از حضور شما در این برنامه. سلامت باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. ابتدا اجازه بدید من صحبتی با مردم عزیزمون داشته باشم. اولا تبریک و تسلیت عرض میکنم، هم به خاطر پیروزی‌های عظیمی که ملت عزیز ما با دست پرتوان فرزندان خودش در نیروهای مسلح به دست آورد و هم تسلیت داشته باشیم برای اینکه جمعی از فرماندهان عالی رتبه نیروهای مسلح ایران به شهادت رسیدن. البته آرزوی اونها شهادت بود و همچنین تسلیت برای کودکان و زنان و مردانی که بیگناه به شهادت رسیدن، مظلومانه به شهادت رسیدن. و از طرف دیگه صمیمانه تشکر میکنم از شما ملت بزرگوار که در این مدت با ما نیروهای مسلح همراهی کردید، حمایت کردید و در تظاهراتی که نشون دادید نوعی تایید محکمی از پاسخگویی نیروهای مسلح رو از خودتون نشون دادید. و همچنین تشکر و صمیمانه‌ای دارم از مقام معظم رهبری که بلافاصله دستور دفاع و پاسخگویی رو به نیروهای مسلح صادر کردن. من در خدمت شما هستم اگر بخواید سوابق رو بررسی کنیم. بله، اینکه ما مخاصماتی که با رژیم سکینیستی داشتیم تاریخچه‌اش هست، چه درگیری‌هایی تا الان با رژیم داشتیم و به ویژه این مخاصمه‌ای که الان شکل گرفته به چه دلیل چرایی اون چه هست و ابعاد و کیفیتش رو می‌خوام در ابتدا عرض کنم. بله، همونطور که مردم ما میدونم به ویژه تحلیلگران جهانی و داخل کشور ما از ابتدای انقلاب یک نوع مبارزه سیاسی رو با رژیم اشغالگر اسرائیل داشتیم. در حقیقت هدف ما این بود که ما مصلحت خودمون نمیدونیم که وارد جنگ نظامی با اسرائیل بشیم، مگر اینکه همه جهان اسلام، کشورهای اسلامی با همدیگه دست به دست هم بدن و این جرثومه فساد رو بردارن. لذا هیچگاه ما فکر نمی‌کردیم که باید به تنهایی بدون کشورهای اسلامی وارد جنگ بشیم. بنابراین یک استراتژی دیگری انتخاب کردیم. اون استراتژی حمایت از مردم فلسطین بود که وقتی بهشون حمله میشد و ناجوان مردان اینا رو به شهادت میرسوندن ما از اینا حمایت میکردیم، تا اینکه در حادثه حمله به لبنان ما یک تیپ اونجا وارد کردیم برای دفاع از لبنان، نه باز این که بخوایم به اسرائیل، به سرزمین‌های فلسطین وارد بشیم و وارد یه درگیری نظامی بشیم. بعد که دولت سوریه از ما دعوت کرد که ما به کمک اونها بریم در مقابله با داعش، خب ما همین کاری کردیم. با وجود اینکه ما در یه فاصله بسیار کوتاهی با حیفا بودیم، مثلا 50-60 کیلومتری حیفا بودیم، ما اگر می‌خواستیم وارد جنگ با اسرائیل بشیم واقعا میتونستیم حیفا و تل‌آویو رو با خاک یکسان بکنیم. اما همیشه معتقد بودیم که ایران نباید به تنهایی وارد درگیری و جنگ با اسرائیل بشه، تا اینکه با وجود این خویشتن‌داری ما اسرائیل جنگ علیه ما شروع کرد. اولین بار خب به کنسولگری ما حمله کرد، برادر عزیزمون آقای زاهدی رو به شهادت رسوند. بعد که ما تلافی کردیم آقای هنیه رو در ایران به شهادت رسوندن و با وجود حملات بعدی اونها ما وعده صادق 3 رو دست نگه داشتیم و نوعی خویشتن‌داری کردیم. خب این نشون میده که پس ما از ابتدای انقلاب تا کنون با وجود یک شعار علیه اسرائیل میدادیم، اونو یک رژیم اشغالگر تلقی میکردیم، اما همیشه با خویشتن‌داری ما با اسرائیل خود مواجه میشدیم. ولی این دفعه اسرائیل تقریبا طی 1 سال اخیر نوعی مخاصمه و درگیری رو با ما شروع کرد که آخرینش این روزهای اخیری است که عملاً وارد یه جنگ تمام عیار با ما شده است و ما الان در میدان یه جنگ تمام عیار با اسرائیل است. به نظر شما الان طرح رژیم صهیونیستی و برنامه او برای مخاصمه چیه؟ اسرائیل
در حقیقت یک طرح چند موجی داره. موج اولش همین ترور و حمله به دانشمندان هسته‌ای ما بود. قرار بود فردای اون روز شنبه دوباره جمع دیگری از افراد ما را در ایران ترور کنن که به دلیل هجوم‌های پی در پی ما به اونها فرصت این کار رو پیدا نکردن، جز این که چند نقطه رو زدن، از جمله در عسلویه به پالایشگاه ما حمله کردن که حالا من توضیح میدم در مقابله به مثلی که ما انجام دادیم. بنابراین این جنگ ادامه داره، یعنی طی هفته‌های آینده این جنگ ادامه داره و انشالله با یه شکست قاطع دیگه اون دست برمی‌داره و کنار میره. و فکر میکنی که چرا آمریکایی‌ها حاضر شدن به حمله رژیم صهیونیستی به جمهوری اسلامی ایران؟ بعضی از زوایای برخوردهای ترامپ هنوز مشخص نیست، ولی اون چیزی که مشخص شده اینه که آقای ترامپ کاملا نتانیاهو مجوز حمله رو صادر کرده و از صحبتاش پیداست، از صحبتهای آقای ویتکاف پیداست که اونها این کار کردن. دلیلش این بوده که اینا وسط مذاکره، یعنی دور ششم که ما آماده کرده بودیم طرحمون رو ببریم صحبت کنیم، اینا حدس می‌زدن که ما روی غنی‌سازی می‌خوایم بایستیم بدون که اصلا طرح ما رو مطالعه بکنن. این کارو بکنن به اسرائیل گفتن که شما الان برخورد کن. دلیلش اینه، من فکر می‌کنم که آمریکا فکر می‌کنه ما ضعیف شدیم و با یک حمله اسرائیل دیگه ایران تسلیم میشه. شاید حوادثی که در لبنان و سوریه اتفاق افتاده بود. این حرکت آمریکا نشون داد که ما چه مذاکره می‌کردیم چه مذاکره نمی‌کردیم، اسرائیل به ایران حمله می‌کرد. حسن کار این بود که تدبیر حکیمانه مقام معظم رهبری در اینکه ما مذاکره رو شروع کنیم باعث شد که اینا دستشون کاملا رو شد. اگه ما مذاکره نمی‌کردیم، مذاکره شروع نمی‌شد، دست اینها پنهان بود. یعنی چی؟ یعنی اینا هم در داخل کشور ما به مردم ما میگفتن ما واقعا می‌خواستیم بیاییم مثلا اقتصاد ایران رو درست کنیم، 1000 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری می‌خواستیم بکنیم، اینا نذاشتن. به خارج هم میگفتن که اینا دنبال بمب اتم بودن، علت این که مذاکره نکردن دنبال بمب اتم بودن. این که مقام معظم رهبری تدبیر حکیمانه دادن که نه برید مذاکره کنید ولو غیر مستقیم، الان دیگه برای مردم ایران مسلم شد که اینها هم غنی‌سازی رو می‌خواستن برچینن، هم موشکی رو می‌خواستن برچینن و عملاً بعد از این هم یه بخشی از کار پنهان بود که با این حمله نظامی معلوم شد که اینها بیش از موشکی و مسئله غنی‌سازی رو می‌خواستن در ایران برچینن، بلکه دنبال این بودن که احتمالاً خواسته‌های دیگری هم داشتن و اون این بوده که اینا برای تسلط بر غرب آسیا باید ایران رو با خودشون همراه می‌کردن. یعنی ایران باید با اسرائیل و آمریکا همراه می‌شد تا اینا بتونن بر غرب آسیا مسلط بشن. و حالا با توجه به تجربه‌ای که جناب عالی در جنگ داشتید در 8 سال دفاع مقدس، پیش بینیتون برای سرنوشت این مخاصمه چیه؟ من اول اجازه بدید یه توضیح بدم که اصلا این فکر حمله به ایران از کی شروع شد. من تقریبا 1 ماه از غزه گذشته بود که از رفتار جدید اسرائیل در غزه متوجه شدم اینها غزه سرآغاز یه جنگی است که تا ایران ادامه پیدا می‌کنه. بعد از طوفان الاقصی تقریبا 25 روز بعد از حملات اسرائیل به غزه و هنوز تانک‌ها هم وارد غزه نشده بوده. من همون موقع پیش بینی کردم اینا به لبنان حمله میکنن، به سوریه حمله میکنن، به سراغ ایران میان و به سوی عراق هم حمله خواهند کرد. چرا؟ چون ببینید ایران یک موقعیتی داره که من بهش میگم جغرافیای شمشیر و گنج. یعنی یه قله‌ای میمونه که قدرت‌های بین‌الملل وقتی میان سوار این قله میشن یه شمشیری به دست میگیرن، با قدرت‌های دیگه تسویه حساب میکنن. شما تو این 200 سال اخیر ببینید یه زمانی انگلیسی‌ها و تزارها تو ایران بودن و با همدیگه تسویه حساب میکردن و ما وجه و مصالحه تزارها و انگلیسی‌ها بودیم.
بعد آمریکایی‌ها و شوروی آمریکایی‌ها اومده بودن اینجا، کشور ما رو وجه المصالحه با شوروی کرده بودن. از انقلاب اسلامی به این طرف ما دیگه نذاشتیم این شمشیر به دست آمریکا یا کشورهای دیگه بیفته. این شمشیر خودمون به دست گرفت. چرا گنج؟ به این دلیل گنجی که غیر از معادن عظیمی که ما در اینجا داریم، هر کسی بر ایران مسلط بشه، هم بر نفت و گاز شمال ایران، هم بر نفت و گاز جنوب ایران، هم بر نفت و گازی که داخل خود ایرانه. بنابراین کانون انرژی جهان در تسلط بر ایران. خب حالا وقتی اینا این حرکت شروع کردن، من متوجه شدم که آمریکایی‌ها از نظر اقتصادی و از نظر تصفیه حساب با چین باید این حرکت از غزه، لبنان، سوریه و به ایران انجام داده باشه. یعنی آمریکایی‌ها چرا میخوان اسرائیل اینجا حمله بکنه و پشت سر اسرائیل بیان وارد ایران بشن از نظر اینکه رژیم‌های اینجا رو خودشون مثل دوران پهلوی تعیین بکنن؟ برای این است که اقتصاد خودشون رو نجات میدن، چون اگر آمریکا اینجا مسلط بشه اقتصادش نجات پیدا میکنه. که یه بحث طولانی من در 2-3 مقاله اخیر در روزنامه‌ها گفتم که نجات دلار آمریکا به این است که این جنگ ادامه پیدا بکنه. از طرف دیگه آمریکایی‌ها وقتی میان اینجا از حضور جدی چین در غرب آسیا جلوگیری خواهند کرد. یعنی ما یه 20 سال دیگه باید بریم بین وجه المصالحه بین آمریکا و چین بشیم در ایران. بنابراین این حادثه که شروع شده حادثه بسیار مهم و جدی برای ملت ما و نیروهای مسلح ما، دولت ما اینجا باید کاملا بایستیم، وگرنه یه بار دیگه ما اینجا وجه المصالحه درگیری‌های آمریکا با چین و کشورهای دیگه میشیم و هیچ هم اجازه نمیدن ما پیشرفت بکنیم و ترقی بکنیم، زیرا که ایران رو برای کار دیگری میخوان، ایران رو برای خود ایران و ایران رو برای ملت ما نمیخوان. خب حالا در رابطه با این بحث خیلی جدی، آینده چیه؟ آینده جز با ایستادگی و مقاومت و پیروزی قاطع ما به نتیجه نمیرسه. ما الان 35 سال از جنگ میگذره، کشور ما در امنیت و آرامش کامل بوده. ما با مقاومت و ایستادگی و پیروزی در اینجا تا 50 سال آینده امنیت ملی ایران رو تکمیل خواهیم کرد. بنابراین میارزه که سفت بایستیم، میارزه که از آیندهمون دفاع بکنیم. در غیر این صورت خدای ناکرده اگه اینا موفق بشن، ایران با بحران‌های بسیار بسیار زیادی طی 10-20 سال آینده هست. بنابراین جنگ جدیه. من میخوام عرض بکنم که این جنگ جدیه و به امید خدا و فداکاری بزرگ نیروهای مسلح ما یه بار دیگه سر اینها رو تو همین سرزمین خودمون به سنگ میزنیم. و تحلیل شما سردار از موازنه دو طرف مخاصمه چیه؟ آنچه که در سمت ایران وجود داره و آنچه در سمت رژیم صهیونیستی وجود داره. ببینید ما هنوز داریم با خویشتن‌داری برخورد میکنه. یعنی هنوز ما از همه توانایی‌هامون استفاده نمی‌کنیم. چرا استفاده نمی‌کنیم؟ دلیلش این است که ما افکار عمومی دنیا و افکار عمومی خودمون رو بایستی با خودمون همراه داشته باشیم. افکار عمومی که الان داره مطالبه میکنه، یک انتقام ملی. آره مطالبه میکنه، ولی ما میتونیم دست به کارهای بزرگی بزنیم که ممکنه اوضاع کل منطقه به هم بریزه و اون موقع و ما ممکنه به این نقطه برسیم. یعنی ما ممکنه به این نقطه برسیم که ناچار باشیم وارد مراحل دیگه باشیم. کما اینکه از وعده صادق 3 که شروع کردیم، الان میبینید روز به روز ما داریم از تسلیحات مدرن‌تر و با سر جنگی قوی‌تری استفاده میکنیم. ما همین دیروز امروز از موشک‌های با سر جنگی 1.5 تن استفاده کردیم و ما بزرگتر از این هم داریم. میتونه یه بخش زیادی مشکل به وجود بیاره. ضمن که ما منتظر عکس العمل حامیان اسرائیل هستیم، میکشن کنار یا نمیکشن کنار. یعنی هر چه زودتر عقلای آمریکا و اروپا باید به سرعت دولت مردانشون رو از پشت سر اسرائیل بکشونن بیرون. اگر این کار اتفاق نیفته، ما نمیتونیم شاهد باشیم که آمریکا و کشورهای دیگری مهمات رسانی به اسرائیل میکنن، هواپیماهاشون میاد تو آسمان با موشک‌های ما برخورد میکنن،
هواپیمای انگلیسی، هواپیمای فرانسوی، هواپیمای آمریکایی. بنابراین ممکنه ابعاد جنگ جدی‌تر بشه و ما خودمون رو برای اون آماده میکنیم، ولی که همیشه ما تلاش میکنیم که آغازگر ما نباشیم ولی پایان دهنده ما خواهیم بود. یعنی پیش بینی میشه اگر که این حمایت ها همچنان ادامه داشته باشه، پای کسانی که دارن از رو حمایت میکنن هم درگیر بشن. من پیش بینیم این است که ممکنه درگیر بشه و بعد در اون صورت به نظر شما ما دست بالاتر رو خواهیم داشت. بله، ما یه تاکتیکایی رو ناشناخته‌ای داریم. انشالله به امید خدا به فضل پروردگار متعال از همون رمز ناشناختگی استفاده خواهیم کرد. آیا تا همین الان هم به نظر شما نیروهای مسلح ما رژیم صهیونیستی رو غافلگیر کردن؟ بله اصلا شما از اظهار نظرات خود این سفیر آمریکا توی تل‌آویو ببینید چی میگه. ما یه شب ظرف 4-5 ساعت 5 بار رفتیم تو پناهگاه، اومدیم بالا. یا اظهار نظرهایی که صورت میگن که ما اصلا چنین جنگی رو در عمرمون در سرزمین‌های اشغالی ندیده ایم و ما انتظار نداشتیم ایران اینطور برخورد کنه، در حالی که ما هنوز امکاناتی داریم که رو نکردیم و انشالله به موقع اگر بخوان اونا تجاوزاتشون رو ادامه بدن ما اونا رو خواهیم کرد. رسانه‌های بنابراین ما الان دست برتر با ماست، تا امروز دست برتر با ماست. دیشب هم صحبتش رو کردیم، گفتیم رژیم صهیونیستی با ریز پرنده ها داره تو آسمان تهران و جای مختلف میچرخه با بالستیک. عمدتاً حوادثی که ظرف دیروز و امروز صورت گرفته اینا اومدن به صورت قاچاقی تقریباً از 2-3 ماه پیش در میان جنگل ها روی پشت بام بعضی از خونه‌ها حتی تو خود تهران که من پیشنهاد میکنم ساکنین عزیزمون تو تهران حتما یه سری پشت بام خونه هاشون بزنن. اینا به شکل‌های مختلفی اومدن یک ریز پرنده هایی، هواگردهایی رو تعبیه کردن که بعد از طریق راه دور اینا رو فعال میکنن، هدایتشون میکنن، میان یه جایی اصابت میکنن. وگرنه امروز بود که من از اخبار شنیدم که تعداد بمب‌های هدایت شونده اینا بسیار محدوده و اینا الان کنترل میکنن که این یه وقت تمام نشه و تمام هنر اینا تو همین بمب‌های هدایت شونده است که در اختیارشون است. لذا ناچار شدن از این ریز پرنده ها استفاده کنن، ضمن که هنوز میترسن هواپیمای F-15 و هواپیمای دیگه بالا سر آسمان ایران بیان، ناچارن از بالا سر آسمان عراق شلیک بکنن. حالا F-35 بعضا 1-2 تا 3 تا میاد و سریعا از آسمان ما خارج میشه. نیروی دفاعی پرقدرت ارتش ما الحمدلله پایکار هستن. ما تا الان مدیریت کردیم، جنگ داره مدیریت میشه. یه وقت ممکنه از مرزها بخوایم عبور کنیم، اون یه بحث دیگه است، ولی از ابتدای درگیری آرام آرام ما داریم یک مسیر منطقی رو داریم پیش میبریم. از مرزها عبور کنیم منظورتون یعنی چی؟ ممکنه به نتایجی برسیم و دست به یک اقداماتی بزنیم. و به هر حال امکاناتی که شما را اشاره کردین، ریز پرنده هایی که در نقاط مختلف وجود داره که فعال میشن، اینا علل قاعده باید محدود باشه. اونها چطور محاسبه کردن که با یک امکانات محدودی در دل خاک یک کشور به این وسعت و با این امکانات موشکی میتونن مقابله کنن؟ خب کشور ما که به اندازه 20 تا کشور اروپایی توش جا میگیره، ماشاءالله سرزمین وسیع و گسترده است، بعد حجم اینا هم بسیار کوچکه. زمینی که خیلی هاشون قطعات هست میان اینجا سرهمبندی میکنن، یعنی قطعات مثلا توی ماشین جاسازی میکنن، مثلا قاچاق سوخت و قاچاق مواد مخدر و اینا. چون اینا اینطور نیست که مثلا یک وسیله بزرگی باشه حمله میکنن، معمولا اینا رو میارن در یه نقطه، قطعات کوچک میارن در یه نقطه، مثلا توی جنگلی جای این رو سوار میکنن، بعد پشت یه از این ونها و اینها یا ون یا کامیونایی که پشتشون سرپوشیده است اینا رو میبرن در یک جای دیگه تعبیه میکنن. الان منافقین با اینا همکاری دارن، در داخل ایران منافقین با اینا همکاری میکنن. بعضی از این اوباش و اینا هم که مقدار دلار به اینا دادن
اونا هم دارن همکاری میکنن تو این حمل و نقل. و بعد بحث خلأ فرماندهی که رژیم تصور میکرد با ترور فرماندهان سپاه پاسداران انقلاب اسلامی میتونه که خلایی ایجاد بکنه و بعد عملیات‌های بعدی رو مرتکب بشه. اما ظرفیت‌های نیروی مسلح رو ما دیدیم که ظرف 3-4 ساعت جایگزینی اتفاق افتاد و این بازسازی سریعا رخ داد و مدیریت شد آنچه که بعدش مردم مشاهده کردن. ارزیابی شما از این تصور رژیم صهیونیستی چه است که فکر می‌کرد میتونه با این خلأ فرماندهی ما رو ضعیف بکنه؟ به نظر من اسرائیل دچار یه خطای بزرگ نظامی شده. یعنی اسرائیلی‌ها فکر کردن ما هم ایران هم مثل حزب الله است، در حالی که خود حزب الله رو نتونستن سازمانش متلاشی بکنن، باید از همون هم درس میگرفتن. در نیروهای مسلح الان شما ببین شخصیتایی که اومدن توجه کنید. آقای سرلشکر پاکپور یک فرمانده بسیار قوی، شجاع، عملیاتی است که دارای تدابیر عملیاتی بسیار خوبیه. امیر حاتمی که در ارتش اومده، یک افسر شجاع، یک افسر با سابقه، و همچنین آقای موسوی در هوافضا، یا آقای موسوی که ستاد کل نیروهای مسلح را جای شهید باقری اومده، یه برادر بسیار حزب اللهی، هماهنگ با سپاه، با اینکه خودشون ارتشیان ولی هماهنگ با سپاه است. یعنی این کاری که اینا کردن در سطح نیروهای مسلح هیچ خلایی به وجود نیامده. شاید بعضی جاها عملیاتی تر هم شده که دیدید تو همین مدت دیدید اینا. این یه نقطه. ثانیاً تا 10 لایه دیگه الان افسران و فرماندهان تربیت شده، هم از دوران جنگ هم در حوادث بعدی مثل مقابله با داعش. خیلی از نیروهای ما که رفتن عراق و سوریه با داعش جنگیدن، اینا تو خود این نبردها شبیه همون فرماندهان حسین خرازی، احمد کاظمی‌ها در زمان جنگ، اینا الان تبدیل به فرماندهان جوانی شدن که کاملا آمادگی دارن نیروهای مسلح رو اداره کنن. این اشتباه بزرگ نظامی اسرائیل بود که نتونست این عمق لایه‌های مختلف کادرسازی و فرماندهان جایگزینی که آمادگی دارن بلافاصله جای برادراشون بشینن رو نتونست اینو تشخیص بده. و این تغییرات در نیروهای مسلح جبران خواهد کرد. به نظر من تا همین الان جبران شده و در آینده هم ملت عزیز و بزرگوار ما خواهند دید که هرچند سربازان بزرگ و فرزندان عزیزی را از دست دادن، ولی فرماندهانی که جایگزین اونها شدن اجازه نخواهند داد که کوچکترین خلایی در اداره نیروهای مسلح به وجود بیاد. مقام معظم رهبری هم که خودشون همه چهره ها رو میشناسن، یعنی به خوبی انتخاب کردن، به خوبی این چهره ها رو انتخاب کردن و من مطمئن هستم که خلایی به وجود نمیاد.